تو این ویدیو قرار یک کامپوننت واقعی از ویو 3 رو با هم خط به خط بررسی کنیم، از پراپس و امیت گرفته تا تایپ اسکریپت و مودال، حتی استایل ویندوز 98. این کامپوننت چیکار میکنه؟ برای ما تودوها رو نمایش میده. میتونیم تودوها رو تیک بزنیم، میتونیم اونا رو ویرایش بکنیم، حذف بکنیم و این کامپوننت چیزی داره مثل مودال، شبیه به یک پاپ آپ که میتونیم یک سری اطلاعات رو نمایش بدیم. میام توی قسمت کامپوننت ها یه دونه کامپوننت جدید میسازم به اسم todo item.view و بعد میام یه دونه تگ اسکریپت ایجاد میکنم با ستاپ تایپ اسکریپت که بتونم از تایپ اسکریپت هم توی کد هم استفاده بکنم که جلوتر بهش میرسیم و بیشتر در موردش توضیح میدیم. ستاپ یعنی این که کد مستقیما داخل تابع ستاپ اجرا میشه و ساده تره. به این روش میگن کامپوزیشن API. رف برای ساخت متغیر واکنشی ریاکتیو استفاده میشه، یعنی وقتی مقدارش عوض بشه یو آی خودکار آپدیت میشه. ایمپورتش میکنم و میخوام ازش استفاده بکنم. قدم بعد اینه که بیایم استور خودمون رو از پینیا ایمپورت بکنیم. بعدش بیایم یه دونه مودال ایمپورت بکنیم. مودال.view هنوز نساختیمش ولی بعداً میسازیمش. قدم بعد اینه که بیایم یه دونه پراپ به اسم تودو تعریف بکنیم. این کامپوننت به صورت کلی، کامپوننت تودو آیتم، یک پراپ میگیره به اسم تودو که این تودو شامل یه دونه آیدیه، یه دونه تایتل و کامپلیتد از جنس بولیان. اینجا 100% داریم از تایپ اسکریپت استفاده میکنیم. ما داریم میگیم todo.id باید عدد باشه، todo.title باید استرینگ باشه و todo.completed باید true یا false باشه. یعنی من زمانی که میام میگم perhaps.todo.id to uppercase VS Code به من ارور میده و میگه که من نمیتونم تابع تو uppercase رو روی یک آبجکتی که از نوع نامبره صدا بزنم. قدم بعدی اینه که بیایم رویدادهامون رو تعریف بکنیم. رویداد تاگلد و دیلیتد. این کامپوننت این رویدادها رو به پدر میفرسته، این جایی که ما داریم این کامپوننت رو صدا میزنیم و تاگلد وقتی وضعیت تودو عوض میشه و دیلیتد وقتی تودو حذف میشه که این امیت رو ما تعریف کردیم تا به موقعش ازش استفاده کنیم. و بعد بیایم یه دونه کانست استور تعریف بکنیم
استور مربوط به تودوها رو میگیریم، بعدا ازش برای حذف و تغییر وضعیت استفاده میکنیم. اینجا اومدیم یه دونه مدال تعریف کردیم، در واقع شبیه به یک پاپ آپ هست و الان میایم اینجا از رف استفاده میکنیم و یه دونه شو مدال تعریف میکنیم و دیفالتش رو میذاریم فالس، یعنی مدال بسته باشه. حالا میخوایم بیایم یه دونه تابع تعریف بکنیم به اسم تاگل و این میاد تاگل تودو رو از توی استور فراخوانی میکنه و امیت تاگل رو ارسال میکنه، شبیه به یک سیگنال از توی کامپوننت ویو این تاگل رو ارسال میکنه و توی بکند ما میتونیم تشخیص بدیم که چه اطلاعاتی توسط کاربر از طریق یو آی انجام شده و نسبت به اون تغییرات ما میایم توی بکند و یک سری API های مربوطه رو صدا میزنیم. خب حالا میخوام یک تودو رو دیلیت بکنم، بیام توی استور و دیلیت تودو رو صدا بزنم. زمانی که این API فراخوانی میشه این در واقع مسیر فچ میشه با متد دیلیت و این تودویی که آیدیش مد نظر بوده از طریق یو آی ارسال شده پاک میشه. خب میگم const remove یه دونه arrow function تعریف میکنم و میگم که await کن store dot delete to do به عنوان پارامتر ورودی آیدی رو بهش میدم و بعدم امیت میکنم deleted تا به بعدی برای ویرایش تو دو. start edit وقتی روی edit کلیک یا دابل کلیک میکنیم اجرا میشه. و اینجا شو مدال دات ولیو رو برابر با ترو قرار میدیم، مدال باز میشه. edit title dot value مساویست با props dot to do dot title عنوان فعلی to do داخل اینپوت قرار میگیره. خب هدف اینه که ما لیست تودوها رو داریم میبینیم و نیاز داریم که یکی از تودوها رو ادیت بکنیم. ما میخوایم فقط بتونیم تایتل اون تودو و وضعیتش رو آپدیت بکنیم. نیاز داریم به یه دونه آیدی و یک پیلود که تایتل و وضعیتش رو داریم ارسال میکنیم و بعد بیایم اینجا یه دونه API کال بکنیم و متد پوت رو صدا بزنیم. من نگاه کردم API رو نداریم، باید API رو ایجاد بکنیم برای آپدیت کردن یه دونه تودو. خب میایم اینجا یه دونه آیدی از جنس نامبر، تایتل از جنس استرینگ
و وضعیت. و بعد بیام API رو کال بکنم، متد پوت رو ارسال بکنم و همراه بادی که تایتلش میشه payload dot title و completed payload dot completed. به این صورت سیو میکنم، برمیگردم توی to do item. حالا یه دونه کانست ایجاد میکنم به اسم save edit برابر است با make arrow function که اول چک میکنه که متن خالی نباشه. edit title ما یه دونه متغیر داشتیم که تایتل رو برای ما نگه می داشت. خب حالا میتونم صداش بزنم بگم که اگر خالی نباشه edit title dot value چک بکنم. اینجا بگم که شو مدار رو برابر با فالس قرار بده و بعدش هم ریترن بکن. اون پاپ اپ رو ببند، مدار رو. فقط اگر عنوان تغییر کرده بود به این صورت تابع آپدیت تودو رو صدا بزن از توی استور و بعد آیدی تایتل و کامپلیتد رو پاس بده. و بعدش هم امیت تاگولد رو ارسال بکن. خب اینجا بهمون ارور داده، میگه که این یوز آپدیت تودو رو توی تایپ استور چک میکنم وجود نداره. خب من سرور رو خاموش روشن میکنم. خب اینجا این پروسس اصلا نیازی نیست، خودش ایمپورت شده. و بعد اینجا امیت هست، اشتباه تایپی بود. اینجا من اشتباه نوشتم و بعد خود کوپایلت اومده اشتباهی پیشنهاد داده. و بعد اینها رو به این صورت باید بنویسیم، درست ترش هست. خب من باید چک بکنم. ببینیم مسیر استور درست هست یا نه. اینجا استورز بوده، پس این رو من باید تغییر بدم.
اینا خطایی بوده که اکثرا تایپی بوده و دقت نکردم توی انتخاب اسمها. ولی خوبه که کم کم داریم میریم جلو و ارورها رو میبینیم و با انواع ارورها آشنا میشیم. اتفاقی که خیلی پیش میاد اینه که ما به ارور برمیخوریم زمانی که داریم یک فریمورک جدید رو میشناسیم و باید تک تک ارورها رو بخونیم، سرچ بکنیم و دلیل ارورها رو پیدا بکنیم. خب سیف میکنم، باز به هم ارور میده. به احتمال زیاد فایل استور رو باید اصلاح بکنم. فکر میکنم ارور مربوط به این فایله. الان نگاه میکنم دو تا استورز داریم، یه استور توی سروره و یه استور توی اپ. به این صورت یکی از استورها باید حذف بشه، نباید دوتا استور می ساختیم. کی ساخته شده یادم نمیاد، ولی الان مشکل رو پیدا کردیم. الان باید مشکلمون حل بشه. خب توی اپ استورز، پس من این رو پاک میکنم، این رو تغییر میدم به استورز و بعد این رو میبرم توی پوشه اپ و بعد همین آپدیت ها رو درست میکنم. خب میبینید که الان مشکلمون حل شد و این تو دو آیتم دیگه بهمون ارور نمیده. خیلی ارور مهمی بود. امیدوارم که شما هم توی پروژهتون ارور رو رفع کرده باشید. به این صورت و بعدش هم این اطلاعات رو کامیت میکنم و توی گیت قرار میدم. قدم بعدی یه دونه کانست ایجاد میکنیم که بتونیم اون مدال خودمون رو ببندیم. و edit تایتل برابر با props to do تایتل. بعد از اینکه اسکریپتمون رو تکمیل کردیم میریم سراغ بخش تمپلیت. اینجا یه دونه اینپوت ایجاد میکنم و تایپش رو برابر قرار میدم با چک باکس و چنج رو برابر با تاگل قرار میدم. این رو هم پاک میکنم و میخوام یه دونه تم ویندوز 98 تعریف بکنم. خب حالا این رو میبندم، یه دونه تگ h3 باز میکنم و تایتل تو دو رو تو این تگ قرار میدم. خب یه دونه کلاس بهش میدم
خب یک سری بزنیم به توی اپ، توی پیج ایندکس. اینجا بیایم و توی یه دونه دیو خب تو دو آیتم رو ایمپورت کردم توی ایندکس که بتونیم ببینیمش. فعلا که قابل مشاهده نیست. خب یه دونه چک باکس داریم و اینجا زمان که کلیک میشه استارت ادیت فراخونی میشه و تو دو تایتل میتونه تغییر بکنه. خب این چک باکس برای علامت زدن تسک به عنوان کامل شده، مقدار چک باکس بر اساس وضعیت تسک، تغییر وضعیت تسک با اجرای تابع تاگل. اینجا تاگل رو صدا میزنیم که این تاگل تو دو رو از استور صدا میزنه و تاگل رو به عنوان امیت ارسال میکنه. میریم سراغ دکمه ادیت دیلیت و طراحی مودال. اینجا دکمه ها رو ایمپورت میکنم، فعلا بهش کلاسی نمیدم. از کلاس پرنتش میتونه استفاده بکنه. یه دونه ادیت، یه دونه دیلیت به این صورت. خب اینجا میخوایم بیایم از مودال استفاده بکنیم. مودال در واقع در ویو شبیه به یه دونه پاپ آپ میمونه که اگر روش کلیک بکنم این باز میشه و بعد اینجا میتونم یک سری اطلاعاتی رو به کاربر نمایش بدم. مثلا تایتل جدید رو تایپ بکنه و بعد دکمه سیو رو بزنه یا بعد این تاگل رو ببنده. مثلا این یکی نمونه است مودال، من گفتم تاگل ببخشید، و بعد اینجا میاد و این ضربه در دکمه رو میبنده. ما برای کلوز مودال، سیو ادیت، برای اینها در واقع اومدیم یک سری متغیرها رو تعریف کردیم و حالا میخوام اینجا ازش استفاده بکنیم. خب یه مودال ایجاد میکنم و بعد یک سری پراپرتی بهش میدم و یک سری هم CSS کلاس در واقع. مثلا میگم زمانی رو به من نشون بده که شو مودال که بالا تعریف کردم برابر بود با true. و برای کلوز و سیو هم میام و تابه هم رو صدا میزنم.
من از قبل یک سری استایل آماده کردم و اضافه میکنم به این کامپوننت. که بعد تغییرات رو میتونید از توی گیت ببینید و استفاده کنید. این تا اینجای آموزش. توی قسمت بعدی ایندکس رو تکمیل میکنیم.